گاهی چیزی که فکر میکنی داری از دستش میدی در واقع داره تو رو از چیزی که نباید داشته باشی نجات میده. درود و مهر به همه شما عزیزان. امیدوارم هر جا که هستی دلت آروم و امروز چیزی که مدت‌ها ذهنتو درگیر کرده برات روشن بشه. خدا کنه اگر دلت گرفتاره آرامش پیدا کنه، اگر منتظر خبری هستی بهترین خبر بهت برسه، و اگر سر یه دوراهی دچار تردید شدی راه درست رو با دل روشن ببینی، و اگر چیزی قراره از زندگیت کنار بره جای خالیشو با چیزی بهتر و ارزشمندتر پر بشه. من سکوت میکنم تا تو نیت کنی. خب اگه آماده ای بریم سراغ غزل 297 از لسان و غیب حافظ شیرازی تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. میگه دلم رمیده شد و غافلم من درویش، که آن شکاری سرگشته را چه آمد پیش. چو بید بر سر ایمان خیش می لرزم، که دل به دست کمان ابروییست کافر کیش. خیال حوصله بحر می پزد هیهات، چه هاست در سر این قطره محال اندیش. بنازم آن مژه شوخ عافیت کش را، که موج میزندش آب نوش بر سر نیش. ز آستین طبیبان هزار خون بچکد، گرم به تجربه دستی نهند بر دل ریش. به کوی میکده گریان و سرفکنده روم، چرا که شرم همی آیدم ز حاصل خویش. نه عمر خضر بماند و نه ملک اسکندر، نزاع بر سر دنیی و دون مکن درویش. بدان کمر نرسد دست هر گدا حافظ، خزانه‌ای به کف آور ز گنج قارون بیش. خب در ابتدا باید بگم که این غزل تصویر یک دل آشفته و سرگشته است، دلی که درگیر عشق و دلبستگی شده و خودش هم دقیقاً نمیدونه چه اتفاقی براش افتاده. حافظ از حال انسانی میگه که اونقدر تحت تاثیر یک عشق یا یک دلبستگی قرار گرفته که حتی اطمینان‌ها و باورهای قلبیش هم به لرزه افتاده. حافظ به ذهن و آرزوهای انسان اشاره میکنه، اینکه گاهی خواسته های ما از واقعیت بزرگتر میشه و چیزی رو میخوایم که شاید رسیدن به اونقدرها هم ساده یا حتی ممکن نباشه. حافظ بعد از اون سراغ درمون این زخم میره و میگه هر درمانی الزاماً نمیتونه درمان واقعی باشه. ممکنه دیگران برای درد ما راه حل‌های مختلفی پیشنهاد بدن که خیلی پیش اومده دیگه. عزیزانمون، نزدیکانمون برای اون مشکل یا مسئله‌ای که پس ذهن ما هست راهکار میدن. خب دلسوزن و شاید توی زندگی خودت هم همین امروز باشه، اما تا وقتی خود ریشه درد رو نشناسیم هیچ کس لزوماً نمیتونه کمک بکنه. بعد شاعر به پشیمونی و پذیرفتن نتیجه انتخاب‌های خودش میرسه. انگار بعد از تمام این آشفتگی‌ها به جایی رسیده که باید با خودش صادق باشه و بپذیره که شاید بخشی از این رنج حاصل انتخاب‌ها و دلبستگی‌های خودش بوده. و در پایان نگاه غزل از عشق و رنج فراتر میره و به دنیا و وابستگی‌هاش میرسه. حافظ یادآوری میکنه که نه عمر طولانی موندگاره، نه قدرت و ثروت. بنابراین نباید تمام عمر رو صرف جنگیدن برای چیزهایی کنیم که خودشون موندگار نیستن. حافظ از یک گنج ارزشمند حرف میزنه، گنجی که هر کسی به اون دست پیدا نمیکنه، گنجی فراتر از پول و دارایی، چیزی که میتونه همون آرامش، همون آگاهی، همون عزت نفس و خردی باشه که بعد از عبور از یک تجربه سخت به دست میاریم. پس اگر بخوایم
این نگاه کلی به این غزل رو خیلی ساده و در یک جمله خلاصه کنیم اینه که گاهی آن چیزی که بیشترین آشفتگی رو در زندگی ما ایجاد کرده لزوماً ارزشمندترین چیزی نیست که باید به دست بیاریم. شاید گنج واقعی آرامشی باشه که بعد از شناختن ارزش واقعی خودمون پیدا میکنیم. حالا بیا بریم تو دل ماجرا. این یک نگاه سطحی بود، یک لایه عمیق‌تر، یک ورق میخوایم بزنیم و بریم یک لایه عمیق‌تر این غزل رو هم بررسی کنیم. همونجوری که گفتم این غزل در ظاهر از یک دل آشفته و گرفتار عشق حرف میزنه. حافظ داره درباره وابستگی انسان به چیزهایی میگه که خیال میکنه که نجاتش میده. یعنی چی؟ یعنی گاهی ما فکر میکنیم مشکل زندگیمون یک آدمه. گاهی فکر میکنیم اگر یک خبر برسه همه چیز درست میشه. گاهی فکر میکنیم اگر یک معامله انجام بشه یک رابطه برگرده، یا اگر یک تصمیم به نتیجه برسه آروم میشیم. با خودمون میگیم مثلا یک دفعه انقدر تومن پول بیاد تو حسابم، اون ملکو میخرم، با بقیهش فلان بیزینس رو ران میکنم، اون قدرشو میذارم توی بانک، مثلا سودشو میگیرم، میرم سفر و با خودم میگم که دیگه همه چی حل میشه. اما حافظ در پایان غزلش جهت نگاهشو عوض کرد. حافظ گفت گنج واقعی رو جایی بیرون از خودت جستجو نکن. گنج واقعی رو بین آدم ها نگرد، توی روابط نگرد، توی یک اتفاق، توی یک تصمیم، توی یک معامله دنبالش نگرد. چون ممکنه تمام این مدت چیزی رو میخواستی که اگر به دستش می آوردی باز هم آروم نمی شدی. تا به حال شده در تمنای به دست آوردنش چیزی باشی و وقتی به دستش آوردی با خودت صادقانه که فکر کردی دیدی خیلی هم حالتو خوب نکرد. چرا؟ چون دوباره چیز دیگه ای رو طلب کردی، بهترشو خواستی، بزرگترشو خواستی، گرونترشو خواستی. این پیام حافظ دعوت به بیخیالی نیستا، دعوت به تشخیص ارزش واقعی چیزهایی که در زندگی ما وجود دارن. رابطه ارزشمنده اما نباید تمام ارزشش رو بخوایم براش کیفیت بخوایم بذاریم، بخوایم تمام ذهنمون و آرامشمون و کیفیت زندگی رو در اون رابطه ببینیم. پول خیلی مهمه اما نباید آرامش رو گروگان بگیره. خبر خوب، اتفاق خوب خیلی مهمه اما نباید تمام زندگی معطلش بشیم که یک اتفاق، یک معجزه بخواد رخ بده. و تصمیمات، معاملات خیلی مهمه اما نباید از روی اضطراب گرفته بشه، نباید از روی عجله کاری انجام بشه. قبل از اینکه چیزی رو به دست بیاری ببین آیا واقعا ارزش اون آشفتگی های کنارشو داری یا نه. بریم فال این غزل رو با هم بشنویم. اگر با نیتی در دل داشتی و این پیامو باز کردی، یک پیام خیلی مهم داره. اگه موضوعی ذهنتو شدیداً درگیر کرده احتمالاً الان احساساتت از منطق جلو زده. بنابراین تصمیمی که قرار مسیر زندگیتو تغییر بده بهتره در اوج هیجان گرفته نشه.
اگر منتظر خبری هستی، فضای پایانی غزل امیدوار کننده بود و نشونه از گشایش درش بود، اما ممکنه خبر یا نتیجه دقیقاً به شکلی که امروز تصورش میکنی ظاهر نشه. گره‌ای که مدت‌ها ذهنتو مشغول کرده میتونه باز بشه و نگاهت به موضوع تغییر کنه. اگر توی یک رابطه عاطفی هستی، این فال نشون میده احساس بسیار قویه، اما در کنار اون زخم و تردید هم وجود داره. اگر از طرف مقابل رفتار مبهم یا آزاردهنده‌ای دیدی، فقط به خاطر دلبستگی از کنارش عبور نکن. شاید لازم باشه با یک دوست قابل اعتماد و آگاه و بی‌طرف راجبش صحبت کنی. اگر منتظر بازگشت کسی هستی، غزل راه بازگشت رو کاملا نمیبنده، اما یک نکته مهم وجود داره. بازگشت به تنهایی کافی نیست. باید دید اون رابطه این بار میتونه آرامش با خودش بیاره یا دوباره همون زخم قبلی سرش باز میشه و همه چی سخت میشه. اگر درباره بی‌وفایی یا خیانت شک داری، این غزل حکم قطعی و صادر نمیکنه، اما شواهد واقعی رفتارهای متناقض یا نشونه‌های جدی رو داره نشون میده. بهتره به جای حدس و خیال، حقیقت رو با گفتگو روشن کنی و آروم آروم این رابطه رو زیر ذره‌بین ببری برای بررسی بیشتر. اگر طی چند روز آینده فکر خرید و فروش یا یک تصمیم مالی داری، فضای این غزل بیشتر به احتیاط داره اشاره میکنه تا شتاب. مخصوصا اگه تصمیم از روی ترس، طمع یا فشار روانی گرفته بشه، بهتره که این کار نشه. یک کمی مکث و بررسی نیازه. برای تصمیم مالی مهم حتما اطلاعات رو دوباره بررسی کن. با یک یا دو فرد آگاه حتما مشورت کن و اگر سر یک دوراهی مهم موندی، شاید بهترین پیام حافظ برای تو همین الان باشه. همین حالا لازم نیست همه جواب ها رو داشته باشی. گاهی یه قدم عقب رفتن بهتر از 10 تا قدم اشتباه جلو رفتنه. این غزل در نهایت به تو داره وعده یک گنج رو میده، اما گنجی که لزوماً پول، آدم، رابطه یا یک اتفاق بیرونی نیست. ممکنه اون گنج آرامشی باشه که بعد از رها کردن چیزی به دست بیاری که مدت‌ها فکر میکردی بدون اون نمیتونی زندگی کنی. پس نیتتو نگه دار. اگر قرار خبری برسه، با آرامش منتظرش باش. اگر قرار تصمیمی بگیری، با عجله نگیر. اگر قرار کسی برگرده، فقط به برگشتش نگاه نکن، به رفتارش نگاه کن. و اگر قراره معامله انجام بدی، اول مطمئن شو که از روی ترس و هیجان نیست و بدون که داری با عقل تصمیم میگیری. شاید حافظ امروز بیشتر از این که بخواد بگه چه چیزی به دست میاری، میخواد به تو نشون بده چه چیزی ارزشمندی برای حفظ کردنش داری، چه چیز پرگوهری در دستت داری تحت عنوان ارزش خودت، آرامش خودت، خرد خودت. و شاید بعضی موقع قرار نیست بیرون بریم، قراره به درون نگاه کنیم. حالا قبل از این که از هم جدا بشیم، چند لحظه چشماتو ببند، نفس عمیقی بکش و نیتی که با خودت به این فال آوردی و یه بار دیگه توی ذهنت و دلت مرور کن. خدایا، اگر کسی با دل شکسته اینجا نشسته، دلشو آروم کن. اگر کسی منتظر خبریه، به دلش صبر بده و اگر خیر در اون خبر هست، راه رسیدنش رو هموار کن. اگر
کسی بین دو راهی مونده هنوز، چشم دلشو روشن کن تا راه درست و از راهی که فقط ظاهرش زیباست تشخیص بده. اگر کسی از رفتن کسی رنج میبره، بهش توان پذیرفتن و آرامش ادامه دادن رو بده. و اگر کسی منتظر بازگشته، اون چه رو که به صلاح دل و زندگیش هست به زیباترین شکل ممکن رقم بزن. خدایا گره هایی رو که ما نمیتونیم باز کنیم به لطف خودت باز کن. راهی رو که ما نمیبینیم پیش پامون روشن کن و چیزی رو که امروز از تو میخوایم اگر به خیر و صلاح ما هست به ما نزدیک کن و اگر نیست اونقدر آروممون کن که بتونیم از اون بگذریم و به چیز بهتری برسیم. برای همه شما از ته دل آرزو میکنم که بعد از شنیدن این پیام حتی اگر جواب تمام سوالات رو پیدا نکردی، حداقل با دلی آرومتر از اینجا بری. حالا اگر این پیام و این فال با نیتت همراه بود، توی کامنت ها فقط یک کلمه بنویس آرامش. نه برای اینکه یک کلمه سرنوشت رو تغییر بده، برای اینکه همینجا همین لحظه نیت خودتو به زبون بیاری و به خودت یادآوری کنی که آرامش قبل از رسیدن به جواب میتونه انتخابت باشه. تا پیام بعدی دلت روشن، راهت هموار، قلبت آروم، دلت گرم و روحت همیشه بیدار. پوینده باشی و